أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ خوب هستی شما دوستان و عزیزان؟ خوب ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله همه خوب خانه خوب هستند. عصر همه شما دوستان بخیر. عصر شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. انشاءالله سلامت باشید. بله دوستان، امیدوار هستم انشاءالله یک زندگی پربرکتی و آرامی داشته باشید. بله انشاءالله. فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستن. شما الان چی کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی منم آقا؟ الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما امروز چه کار میکنی؟ چیزی بیان میکنی یا صحبت میکنی؟ من صحبت میکنم آقا. صحبت میکنی؟ آها. شما لطفاً با خوشبو زهرا صحبت کنید. بله. فرمایید خوشبو زهرا سلام. شما خوب هستی خوشبو زهرا؟ سلام آقا. بله من خوبم، ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چی کار میکنین؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما لطفاً با انا فاطمه خانم صحبت کنید. بله آقا. سلام کاهرنا. سلام، خوب هستی شما؟ بله من خوبم، ممنون. شما خوبی؟ بله. و خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ بله آنها هستن. الان چه کار میکنی؟ من الان به شما صحبت میکنم. شما الان چی کار میکنی؟ بله من الان سه کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما امروز نهار خوردی؟ بله من امروز نهار خوردم. شما نهار خوردی؟ بله منم نهار خوردم. شما امروز در نهار چه خوردی؟ من امروز در نهار نان و سبزی خوردم. شما امروز در نهار چه چیزی خوردی؟ بله من در نهار امروز من نان میخورم. شما امروز دوش نمیگیری؟ چرا؟ من امروز دوش میگیرم. شما امروز دوش میگیری؟ نه دوش نمیگیرم. چرا شما دوش کجا دوش نمیگیری؟ میگیری؟ من در حمام دوش میگیرم. شما کجا دوش میگیری؟ هم میگیرم. شما چرا در امروز حمام؟ بازار نمی روی؟ چرا؟ من امروز بازار میروم. شما امروز بازار نمیروی؟ چرا من امروز بازار می روم. شما ساعت چند بازار می روی؟ و چند ساعت می مانی؟ من ساعت 5 بازار میروم و 1 ساعت در بازار میمانم. شما ساعت چند بازار میروی و چند ساعت آنجا میمانی؟ من ساعت 3 بازار می روم و معمولا من 2 ساعت بازار می مانم. میمانم. بله. شما چرا امروز بله. بازار میروی؟ شما امروز چرا بازار میروی؟ چرا امروز بازار میروی؟ بله. شما چرا امروز بازار میروی؟
بله شما امروز چرا امروز بازار میروی خوشبو زهرا نا فاطمه صدایمن میرسد دوستان بله آقا. شما چرا بازار میروی برای اینکه برای من خریدن لباس برای برای خریدن لباس بله آقا برای خریدن لباس بازار می روم. خریدن سبزی ها بازار می بله انا روم. فاطمه برای خریدن سبزی بازار میرود شما بله. بله تنها بازار میروید نه بله من من به تنها بازار می خواهرم روم. من آها به خواهرم بازار می روم. خوشبو زهرا با خواهرتان شما بازار چرا تنها میروی بازار نمی روی؟ شما چرا تنها بازار نمی روی؟ بله برای خوشبو اینکه زهرا من شما چرا تنها دوست ندارم. بله تنها نظر لگ جائے گی بله شما چرا تنها بازار نمیروی چون من میترسم بله چون من میترسم بله بله آقا. بفرمایید شما تنها میروی بازار انا فاطمه شما تنها بازار میروی بله من تنها بازار می روم. شما نمیترسی شما نمیترسی تنها نمیترسی نه من تنها نمی ترسم آقا. شما چرا تنها نمیترسی میگی چون من ترسو نیستم من آدم ترسو نیستم من شجاع هستم من آدم ترسم نیستم یعنی میں من ڈرنے والی نہیں ہوں. درپوک ترسو من آدم ترسو نیستم من آدم شجاع هستم من بله آدم من شجاع آدم هستم شجاع هستم. بله بله و قوی هم من هم هستم ترسو نیستم آقا. بله من هم ترسو نیستم. شما شجاع هستی بله بله بگید من تنها دوست ندارم. تنها برای دوست این نداری تنها برای اینکه نمیرم. من بله تنها دوست ندارم وگرنه من بله ترسو نیستم من ترسو نیستم بله احسن متوجه شدی دوستان یا نه بله آقا. بله آقا. خیلی خوب صحبت کنی تمام شو بله صفت موصوف مضاف الیه کتاب جدید کجاست بله لباس سفید کجا می پوشی صفت موصوف مضاف الیه خانه شما کتاب شما اس کی بھی بولنے کی پریکٹس کیجیے فرمائیے بله آقا. خانه شما کجاست؟ بله خانه شما کجاست؟ خانه شما کجاست انا فاطمه خانه شما کجاست خانه شما کجاست بله انا فاطمه مشکل دارن شاید انا فاطمه خب شما بفرمایید فائز خانم سلام شما خوب هستی فائز خانم فائزه صدای من میرسد دوستان بله آقا. پس چرا حرف نمیزنن خانم فائزه ایرم فاطمه سلام شما خوب هستی ایرم فاطمه میری آواز نہیں آ رہی ہے آپ لوگوں کو میں جس کا نام لے رہا ہوں نہیں بول رہے ہیں السلام آقا. آپ کی آواز آ رہی ہے. انا فاطمه ایرم فاطمه سلام شما خوب هستی سلام خوبه ممنون. شما خوبی؟ خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستن بله خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ انا خوب هستن شما بفرمایید شما الان چه کار میکنی من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم شما لطفا بفرمایید خانه شما کجاست خانه شما خانه در شما مبارک پور است. بله خانه من در مبارکپور است خانه من در مبارکپور است بله بفرمایید کتاب جدید کجاست کتاب جدید اینجا نگاه میکنید کتاب جدید کجاست کتاب جدید روی میز است. بله چه چیزی زیر میز است کفش زیر میز است. سیب کجاست سیب
سیب در یخجال است. سیب در یخچال است. سیب در یخچال است. سوال هستی دوستان؟ بله آقا. بله آقا. سیب در بشقاب است. سیب در بشقاب است. کاف زیر میز است. بله کتاب روی میز است. کتاب روی میز است. متوجه شدید؟ شما الان کجا هستی؟ شما کجا هستی؟ من الان در من الان در اتاق هستم. چه چیزی زیر درخت است؟ صندلی زیر درخت است. صندلی. سگ کجاست؟ سگ زیر درخت است. بله سگ زیر درخت است. بله کبوتر کجاست؟ کبوتر روی کبوتر روی درخت است. کبوتر روی درخت است. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله بله آقا. نگاه می‌فرمایید دوستان. بله. سمجھے باشید اینجا یعنی کجا جو لوگ نئے ہیں انہوں نے جس آپ لوگوں کو پہلے شروع سے بتا چکا ہوں میں جو لوگ اس درس میں نہیں تھے ان کو بتا دوں کجا یعنی کہاں کسی چیز کے بارے میں پوچھا جاتا ہے کہاں ہے کتاب کجا است صندلی کجا است بلے دفتر کجا است میز کجا است میز کہاں ہے میز کجا است کوئی بھی چیز یا تو کسی چیز کے اوپر ہوتی ہے یا نیچے ہوتی ہے اندر ہوتی ہے بلے سیب انار یا چالس انار فریج میں کف جوتے کف زیر میز است جوتے میز کے نیچے ہیں کتاب روی میز است کتاب میز کے اوپر ہے بلے ایرام فاطمه روزنامه روی میز است. روزنامه زیر میز است یا روی میز است روی میز است. روی میز است روزنامه روی میز است بله شما کجا هستی من در اتاق هستم. شما کجا هستی بله شما کجا هستی بله من روی تخت بله روی تخت هستم من روی تخت هستم الان بله شما کجا هستی من روی تخت هستم من روی تخت هستم. بله شما کجا میخواهی شما کجا میخواهی زمین میخوابم. روی زمین میخوابی روی زمین میخوابم. زیر تخت میخوابی بله بله زیر تخت میخوابی بله ایران فاطمه زیر تخت میخوابد ایشون گربه است ایشون گربه است بله بله ایران فاطمه زیر تخت میخوابد به خاطر چون یا به خاطر اینکه ایران فاطمه گربه است گربه میدانی ایران فاطمه ایران فاطمه بله بله گربه یعنی بلی بلی ایران فاطمه زیر تخت بله زیر تخت میخوابی یا روی تخت میخوابی روی تخت میخوابی آقا. میخوابم روی تخت میخوابم بله متوجه هستی بله آقا. شما کجا میروی شما کجا میروی من بازار میروم بله من بازار میروم من بازار میروم خانم علینا سید سلام شما خوب هستی خانم علینا خاتون علیکم السلام. خوبم ممنون. شما خوبی آقا؟ تشکرم خانواده شما خوب هستن بله خانواده من خوب هستم. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستی شما الان چه کار میکنی من الان سر کلاس هستم و بعد شما صحبت میکنم. شما چطور آقا؟ منم در کلاس هستم سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم لطفا شما بفرمایید ماژیک کجاست ماشین روی ماژیک کجاست ماژیک کجاست ماژیک روی میز است. بله ماژیک روی میز است میز کجاست میز در اتاق است.
بله چه صندلی چیزی کجاست؟ صندلی در اتاق است. چه چیزی زیر میز است؟ کف زیر میز است. کف. چه بله چیزی کف. روی درخت است؟ بله کبوتر برگ روی درخت است. برگ روی درخت است. بله فیل کجاست؟ فیل کجاست؟ فیل در جنگل است. خرس آیا کجاست؟ بله خرس کجاست؟ چی چیزی؟ خرس کجاست؟ خروس بالای درخت. خروس بالای درخت. بالای درخت. بالا کے معنی بھی اوپر بالای درخت یعنی ویسے اوپر ہونا. بس خروس بالای درخت است. مرغا پیڑ کے اس بالای دیوار کے اوپر ہے. بالای دیوار است. متوجہ است؟ بالای دیوار است. ساعت کجا؟ ساعت کجا؟ بالای دیوار. ساعت بالای دیوار است. بالای دیوار. عرش. بله شما بفرمایید عرشی زهرا سلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ انا خوب هستم. خانواده شما چی خبر آقا؟ خوب هستن. شما الان چه کار می‌کنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما چطور آقا؟ من الان کلاس هستم و با شما صحبت می‌کنم. شما بفرمایید شما الان کجا هستی؟ بله آقا. شما کجا هستی؟ من روی تخت هستم آقا. شما کجا هستی؟ روی درخت هستی؟ تخت آقا تخت. روی صندلی. بله. بله. شما کجا می‌خوابی؟ من روی تخت میخوابم آقا. شما کجا میخوابی؟ من هم روی تخت می‌خوابم. من هم روی تخت می‌خوابم. شما بفرمایید مشقاب کجا است؟ بشقاب روی میز است آقا. آپ بھی پوچھ سکتی ہیں. بله آقا. رایانه کجا است آقا؟ رایانه روی میز است. رایانه روی میز است. انار کجا است؟ انار در یخچال است. کتاب کجا است آقا؟ بله کتاب در کیف است. کتاب در کیف است. کیف روی میز است و میز زیر درخت است. بله آقا. کتاب در کیف است. کیف روی میز است. میز زیر درخت است. بله چند تا کیف روی میز است؟ 3 تکیف روی میز است آقا. چند تا سیب در بشقاب است؟ 6 تا سیب در بشقاب. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بله آقا. یہ میں آپ لوگوں کو سکھا چکا ہوں جو بعد میں جوائن میں خوردن یعنی کھانا. کھانا کا مطلب یہ والا کھانا جو کام ہے کھانے کا. ایٹنگ کھانا سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ خوردن یعنی کھانا. خوردن یعنی کھانا. اس کا فعل مضارع اخباری آتا ہے می خورم می خوری می خورد می خوری می خورید می خورد. میں کھاتا ہوں تو کھاتا ہے وہ کھاتا ہے. یا میں کھاتی ہوں تو کھاتی ہے وہ کھاتی ہے. ہم کھاتے ہیں تم کھاتے ہو وہ کھاتے ہیں. پہلے اب اس کے لیے سوال ہوگا چھ می خوری. پہلے چھ می خوری یا چھ می خوری. شما چھ می خوری. اب کھانے والی جتنی بھی چیزیں ہیں ان سب کے لیے شما چھ می خوری. پہلے شما چھ می پوری. جو لوگ نئے ہیں وہ غور سے دیکھیں. جو نئے مطلب جو بعد میں جوائن ہوئے جب یہ درس ہوا تھا تب نہیں تھے. تو کسی بھی چیز کو کھانے کے بارے میں جب پوچھتے ہیں آپ کیا کھاتی ہیں آپ کیا کھائیں گی؟ امشب چھ می پوری. پردہ چھ می پوری. یہ مضارع اخباری فعل ہے. مضارع اخباری جو ہوتا ہے وہ موجودہ یا آئندہ دونوں زمانوں کے لیے یوز ہو سکتا ہے. جیسے میں ابھی کہوں آپ سے شما چھ می خوری تو آپ کیا سیب کھا رہے ہیں؟ میں سیب می خورا. لیکن میں شما فردہ چھ می خوری کل کیا کھائیں گی تب بھی یہی آئے گا می خوری. تو من فردہ انار می خورا. فردہ انار میخورم. کنیز رضوی شما الان مغز مادر می خوری. فردہ انار می خوری. بله کجا رفت کنیز رضوی؟ بله آقا. شما الان مغز مادر می خوری. فردہ انار می خوری. نه من الان صحبت میکنم آقا. الان صحبت می کنی. فردہ مغز مادر می خوری.
متوجہ شدید یا نا؟ شما الان چه کار میکنی آقا؟ من الان با شما بله. صحبت میکنم. بله من الان با شما صحبت میکنم. متوجه شدید دوستان یا نہیں؟ یا نه؟ بله آقا. زهرا بفرمایید آیت الزهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ من هم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما بفرمایید کتاب کجاست؟ کتاب در کیف است. خودکار کجاست؟ خودکار در جیب است. خودکار در جیب است. بله. بله. شما الان کجا هستی؟ من الان در اتاق هستم. شما الان کجا هستی؟ من در کلاس هستم. چه چیز؟ بله. شما بفرمایید اسب کجاست؟ اسب زیر درخت است. درخت کجاست؟ درخت در جنگل است. درخت در جنگل است. بله. فیل کجاست؟ فیل فیل زیر کجاست؟ درخت. فیل در جنگل است. فیل در جنگل است. بله. فیل در جنگل است. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آیت الزهرا من چه میخورم؟ من چه میخورم؟ شما انگور میخوری؟ شما چه میخوری؟ من سیب میخورم. مادر شما چه میخورد؟ مادرم پرتقال میخورد. دوست شما چه میخورد؟ دوستم انار میخورد. ایران فاطمه چه میخورد؟ ایران فاطمه بریانی میخورد. انا فاطمه و عرشی و علیچه و باقی دوستان چه میخورند؟ آنها سیب میخورند. آنها سیب میخورند. بله. بله آقا. متوجه شدید شما دوستان؟ بله آقا. علیشا اختر سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. ممنون. شما خوبی آقا؟ متشکرم. حال شما خوب است؟ آقا حال من خوب. بله. حال شما خوب است؟ نه حال من خوب نہیں. جی حال شما خوب نہیں لگتا ہے کزن بھائی کی شادی میں آپ سے ہی سارے برتن دھلوا لیے. نہیں آقا. سلامتی بده. خود شما بفرمایید شما الان کجا هستی؟ من الان در کلاس هستم. در کلاس هستم. بله. صندلی کجاست؟ صندلی زیر درخت است. در اتاق است. بله. کتاب کجاست؟ کتاب روی میز است. کتاب روی میز است. صندلی کجاست؟ صندلی زیر درخت. تخت کجاست؟ تخت زیر تخت در اتاق است. کیا باہر ڈال کے سوتی ہیں کہ بیٹھ؟ بله. تخت در اتاق است. بله. دوست شما چه میخورد؟ دوستم انار میخورد. برادر شما چه میخورد؟ برادرم بریانی میخورد. پدر شما چه میخورد؟ پدرم انگور میخورد. من چه میخورم؟ شما پرتقال میخوری. چه کسی سیب میخورد؟ دوستم سیب میخورد. چه کسی کا آپ کو یاد ہے؟ چه کسی یعنی کون؟ چه کسی یعنی کون؟ انسان کے لیے آتا ہے. اچھے چیز ہی غیر انسان کے لیے آتا ہے. کون سی چیز کون شخص؟ کون سی چیز کون شخص؟ کون شخص؟ چه کسی جب انسان کے لیے پوچھا جائے چه کسی انار میخورد تو آپ کہیں گے مثلا برادر بنا دیں. چه چیزی زیر درخت است تو آپ یہ بتائے گا دوستم زیر درخت است. کبھی آپ اپنے دوست کو جانور بناتے ہیں. بلے چه چیزی زیر درخت است تو آپ کہے گا یا تو صندلی زیر درخت است یا فیل یا تو غیر جاندار چیزیں جیسے یا پھر جانور وغیرہ ان کے لیے چه چیزی آتا ہے. کیا آتا ہے؟ چه چیزی. بلے. چه کسی پرتقال میخورد؟ مادرم پرتقال میخورد. میخورد. بله آقا. چه چیز شما بفرمایید چه چیزی در یخچال است؟ سیب در یخچال است. ہاں لیکن جب سیب جو ہے وہ انسان کا ہے اس کے لیے چه چیزی در یخچال است.
بله چه چیزی در اتاق است. پرتقال در اتاق است. چه کسی در اتاق است. مادرم در اتاق است. انسان کے لیے چه کسی، غیر انسان کے لیے چه چیزی. بله آقا. متوجه شدید دوستان؟ همه بله. مشکات فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی آقا؟ ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله اونها خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. دوست شما کجا است؟ دوست من در اتاق است. آپ بھی پوچھئے. دوست شما کجا است؟ دوستم در کلاس است. دوست من یا دوستم در کلاس است. بله. کتاب کجا است؟ کتاب زیر میز است. کتاب روی میز است. نیچے پھینک رکھی ہے کہ آپ نے کتاب کتاب کجا است؟ کتاب در کیفر. کجا است؟ کتاب در کیفر. کیف کجا است؟ کیف روی میز است. کیف کجا است؟ کیف در روی صندلی است. کیف روی صندلی است یا کیف روی تخت است. کیف روی تخت است. بله. من کجا هستم؟ شما کلاس هستید. شما هستی در کلاس هستی. شما در کلاس. شما کلاس هستی. در کلاس. شما در کلاس هستی. من در کلاس هستم. نه. شما بفرمایید. شما چه میخوری؟ من سیب میخورم. شما چه میخوری؟ من پرتقال میخورم. دوست شما چه میخورم؟ دوستم انگور میخورد. خواهر شما چه میخورد؟ دوستم بریانی میخورد. خواهر شما چه میخورد؟ خواهر من سیب میخورد. چه کسی پرتقال میخورد؟ مادرم پرتقال میخورد. انا فاطمه چه میخورد؟ انا فاطمه بریانی میخورد. عرشی زهرا، علیشا اختر و ایرم فاطمه و خانم فائزه و ساجده و نیلوفر چه میخورند؟ آنها انگور میخورند. آنها انگور میخورند. چه کسی پرتقال میخورد؟ برادرم پرتقال میخورد. چه کسانی انار میخورند؟ آنها انار میخورند. دیکھیے چه کسی سنگل کے لیے ہیں. میں نے کہا چه کسی پرتقال میخورد، لیکن جب میں نے کہا چه کسانی انار میخورند، چه کسانی انار میخورند تو آپ نے انا فاطمه، عرشی زهرا، علیشا اختر، نیلوفر، ساجده. بله. اینها انگور میخورند. اینها یعنی یہ لوگ. اینها یعنی یہ سب. اینها سیب میخورند. یہ سیب کھاتی ہیں. بله. بله آقا. اینها توتی هستند. بله آقا. اینها توتی هستند. کل کے وقت یاد نہیں کیے. اینها توتی هستند. نه سیب میخورند. نه توتی نیست. اینها انسان هستند. بله. بله آقا. اینها توتی هستند، انسان هستند، ولی مثل توتی سیب میخورند. بھلے یہ لوگ انسان ہیں لیکن طوطے کی طرح سیب کھاتی ہیں. ادھر سے کھایا ادھر سے کھایا آپ نے پھینک دیا. بله آقا. بله آقا. متوجه شدید همه شما دوستان؟ بله. خیلی خوب که دوستان متوجه شدید. الان دقت کنید دوستان. اب اس درس میں دو چیزیں ہیں. دونوں چیزیں میں نے آپ کو پریکٹس کرا دی. جو لوگ پہلے سے آ رہے ہیں ان کو تو یہ آسان ہے کیونکہ پہلے دوسرے ہفتے میں کرا دیا تھا یہ سب. نہیں بله آقا. بله. بله آقا. جو بعد میں جو ہوئے ہیں ان کو میں نے اتنی دیر میں امید ہے کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے. اس درس میں یہی دو چیزیں ہیں. اس درس میں ورڈز میننگ کے علاوہ یہی دو چیزیں ہیں. بله آقا. بله بله آقا. علی ارشی. نا بله آقا ہم کہہ رہے کہ اس میں یہی دو فعل، ایک تو فعل ہے اور اوپر سے یہ کجا وغیرہ ہے، یہی ہے. انا فاطمه متوجہ شدید؟ بله آقا. یہ تصویر کو دیکھ کے آپ کو صحبت کرنی. ترازو کو جا ترازو ہوئے
بله کاموداس روی کامود بله یخچال این بله این پسر کجاست این پسر و مادر کجا هستند مادر چه کار میکند مادر غذا میپزد بله قابلمه یعنی بگونا قابلمه یعنی مادر بله مادر که چیزی غذا میپزد مادر در قابلمه غذا میپزد قابلمه کجاست قابلمه روی گاز است اجاق گاز اجاق قابلمه یعنی گیس چول بھگونا قابلمه یعنی بھگونا اور گیس چولہے کو کہتے ہیں اجاق یعنی چولہا اجاق گاز یعنی گیس چولہا اجاق گاز یعنی گیس چولہا گیس چولہا بھلے آگا قابلمه کجاست قابلمه روی اجاق گاز است بله چه چیزی در سبد است چه چیزی در سبد است میوه ها در سبد است این پسر پیراهن چه رنگی میپوشد این پسر بله آن خانم مانتوی چه رنگی میپوشد مانتوی چه رنگی مانتوی قرمز میپوشد بله آیا خانم روسری زرد میپوشد ویسے اس تصویر میں آپ کو ایک دکھائی دے رہا ہے اس تصویر میں ایک جھوٹ ہے پوچھیے کیا بتائیے کون بتائے گا کون بتائے گا اس تصویر میں ایک جھوٹ پہلے جی جو پکا رہی ہے وہ اس سائڈ ہے آگ آگے ہے چولہے میں نہیں ہے یہ نہیں وہ تو ادھر سے نکل رہی ہے بھگوانے سے ادھر نکل رہی ہے وہ تو کوئی نوٹ نہیں کرے گا میں ہی نوٹ کر سکتا ہوں جبکہ آپ لوگوں کو نوٹ کرنا چاہیے تھا اس تصویر میں اس عورت کے گال پینک ہو رہے ہیں آنکھیں چمچما رہی ہیں اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ بہت خوش ہے بہت خوش ہے جبکہ کوئی عورت ایسی نہیں ہے جو کچن میں کھانا بنا رہی ہو اور وہ اتنی خوش ہو اسے غصہ ہی آتا رہتا ہے کھانا بناتے ٹائم شوہر کو سیلری ملی ہوگی پہلے سیریس مون میں ہی رہتی ہے کھانا بناتے وقت کیونکہ ایک تو گرمی بہت ہوتی ہے کچن میں کھانا بناتے وقت ذہن لگا کے رکھنا پڑتا ہے کوئی چیز کم زیادہ نہ ہو جائے یہ ہو جائے پھر اس ٹائم کوئی بچہ آ کے سوال کر دے پھر دیکھیے متوجہ شدید درست گفتم دوستان صحیح کہا بالکل بھلے دیکھیے اب آپ کہیں گے کہ آپ کو کیسے پتا آپ نے کیا نہ تو میں نے گھر پہ رہا ہوں بچپن سے 6-7 سال کی عمر سے گھر سے باہر ہوں تو مجھے نہیں پتا کہ گھر کچن میں ٹھیک ہے تو پھر بھی دیکھیے مجھے معلوم ہے لیکن مجھے پتا ہے کہ کھانا بناتے ٹائم آدمی لڑکے ہی ہیں جو ہنسی مذاق کر سکتے ہیں کھانا بناتے ٹائم میں ایران میں تھا تو بناتے تھے ہم تفریح کرتے تھے لیکن کبھی کبھی بہت غصہ آتا ہے کھانا بناتے ٹائم چڑ جاتا ہے بفرمائش گوش کنید و بخانی تابل دوستان تابل دیکھیے یہ میں آپ کو پروناؤنسیشن کراؤں گا کروا چکا ہوں پہلے لکھوا کر لیکن پھر سے کراؤں گا لیکن ٹائم اب یہ تو ہے نہیں میں ہر تصویر پہ آپ سے گفتگو کراؤں کیونکہ اگر پھر تو کئی گھنٹے کلاس چاہیے لیکن میں آپ کو یہ کرا دیتا ہوں لیکن آپ لوگ مباحثے میں 1-1 2-2 3-3 تصویر پہ سارا نہ صحیح لیکن کچھ خاص تصویروں پہ پوری گفتگو کیا کیجیے ان چیز آن چیز برائے چیز کجاز مثلا ان چیز دوستان جیسے میں کر کے دکھا رہا ہوں آپ کو دوستان ان چیز تابل کجاست بله روی میز آیا این صندلی است تابل است بله این تابل است بله این تابل مال کیست آیا این تابل مال شماست
بلے نعم إن تاب بلے انتاب مال شمار آیا انتاب مال شمار کیا آپ کا بلے انتاب مال مانا آپ کہیے بلے انتاب یا پھر نہیں ہے تو نا انتاب مال منیس انتاب مال مستمس ایسے ہی گفتگو کرنی ہے آپ کو چند کا قابل در و طاقت کجاہت چند تابل ایسے ساتھ بالٹی کو بھی کہتے ہیں اور ساتھ سطل زبالے لگا دیجئے تو ڈسٹبین بلے دیکھیے ڈسٹبین ہے یہ ساتھ لیا بالٹی ایک چیز کچھ ساتھ کجاہت ساتھ در حمام خط دیکھیے اسے کہتے ہیں اس لائن کو یہ خط افقی کہلاتی ہے اور یہ خط عمودی کہلاتی ہے یہ خط عمودی ہے یعنی ہورزنٹل یہ لائن کون سی ہے افق یعنی ہورزنٹل اور یہ ہینڈ رائٹنگ کو بھی بولتے ہیں خط لائن کو بھی بولتے ہیں خط ہینڈ رائٹنگ کو بھی بولتے ہیں خط شما خیلی زیبا است بولیے خط شما خیلی زیبا است ہاں دیکھیے تصویر میں دیکھ رہا ہے یہ حیات ہے حیات یعنی صحن این خانے حیات دارد این خانه حیات دارد در حیات خانه یک حوض است در حیات خانه یک حوض است یعنی گھر کے صحن میں حوض بھی بنے گوش سنیے اور بے خوانی پڑی تنا تنا تلا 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 طالبی طالبی طاؤس طاؤس اس میں آپ گفتگو کر سکتے ہیں چیز طالبی آیا ان خربوزے است نہ ان طالبی طالبی برائے چیز طالبی برائے خوردن آیا طالبی برائے نوشتن است نہ طالبی برائے خوردن است چه چیزی برائے خوردن است طالبی برائے بله من دوست دارم طالبی تو اب آیا شما طالبی دوست داری بله من بله من طالبی دوست دارم چه کسی طالبی دوست ندارد مادرم طالبی دوست ندارد برادرم طالبی طالبی دوست ندارد شما بفرمایید شما چرا طالبی میخوری برای اینکه بخاطر ان کے طالبی مفید است طالبی مفید است بله مفید است سمجھ میں آ دیکھیں میں ایک ہی طالبی پہ بات ہو گئی تو ایران فاطمہ کنیز رضا کی خوشبو زہرا علی شاہ انا فاطمہ دیکھیے اور کوئی اگر خاموش ہو جائے تو اتنا پتہ نہیں لگ پاتا بعض ٹائم انا فاطمہ کا خاموش ہونا ایک دم پتہ لگ جاتا ہے کہ انا فاطمہ خاموش ہے انا فاطمہ شما چرا نہ شما بفرمایید ناراحت هستی کجا هستی شما طاووس این چیز آیا این کبوتر است آیا این کبوتر است طاووس کجا است طاووس در جنگل است طفل کجا است طفل در آغوش مادر است در آغوش مادر طب سوزنی پنچر سوئی گزارتے ہیں کیسے کیسے کیا کرتے ہیں توتی بالا یہ راستہ پوتی کا کہنے کو آیا تھا نا بھلے آقا کین اور ڈبے یہ کہنا تصویر میں پہچان طلوع پنجون بلے ساتھ پانچ طلوع میکنن طلوع تومے شیر نے ایک جانور کو لقمہ بنا لیا شیر نے ایک جانور کو لقمہ تومے طوفان زرد آبی قرمز آبی کمرنگ صاف توسی کامل کنی دوستان میں فرمائیں
زود زود اب یہ لکھنا ہے، اس پر ہاتھ پھیرنا ہے اور ایک دفعہ سب کو لکھنا ہے، ایک دفعہ ہاتھ پھیرنا ہے، ایک دفعہ ان چیزوں پہ لکھنا ہے. بھلے آقا. گوش امیدوں میں خالی حرف زا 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 کجاست زا کجاست روی میز است روی میز است زا روی میز است. منظم دیکھیے منظم ہے ترتیب سے منظم، اور یہ نامنظم ہے نامنظم. خدا حافظ خدا حافظ بائے بائے بھلے. حفاظ حفاظ چینل دیکھیے لوہے کا چینل وغیرہ جو یہ لگا دیتے ہیں حفاظ. کسی کے یہاں باتیں ہو رہی ہیں، کس کے یہاں ہو رہی ہیں؟ فرمائے دوستان میرا فاطمے آنا فاطمے و کنیز غزوی و خوشدور نیلوفر و ساتھی ہمیں دوستان انجا لکھ بھی فرمائے کہتے فاطمے وہ زہرا رضوی زینب دار زہرا رضوی رومالی سیدہ بلے پر شما بھی فرمائی انعام آیت زہرا دوستان فرمائی فاطمے راجہ نثار زرشوی زرشوی یعنی سنگ ظاہر دیکھیے ظاہر پنہان یہ پوشیدہ ہے. ظالم کاظم ناظم کسے کہتے ہیں؟ منظم کرنے والے کو ترتیب دینے والے. نظیف ان دست نصیفت ان دست نصیفت بل ان دست نصیفت ان دست کثیفت. وظیفے یعنی ذمہ داری ڈیوٹی وظیفے. ظہور یعنی منظور انٹینشن مقصد ارادہ. کامل کنی دوستان میں فرمائے ظالم منظم ظہر نہیں ظہر فرمائے نظیف منظور خدا حافظ اب یہاں پہ ہاتھ پھیرنا ہے جیسے انہوں نے اس میں ہاتھ پھیرا ہے اور ایک دفعہ یہاں لکھنا ہے، ان سب کو لکھنا ہے. میں فرمائی گوش کنید و بخانی گوش کنید و بخانی. عین عدس کعبے شام رکوع عسل عصا آج فیل آج دارد آبربان عبادت لڑکی کتنی خوش ہو رہی پہلے اور یہاں مذاق اڑا رہی بیچارے کا. اور صعود چڑھنا چڑھائی صعود. کامل کنی دوستان میں فرمائی شام دیکھیے یہودی کی عبادت ہے، یہ عیسائیوں کی عبادت یا آتش پرستوں کی عادت، اور یہ مسلمانوں
مسلمانوں کے آج آج आज عدس आदर्श خواب उकाब خواب آبیزان آبربان رکوع اصال اصال ہاتھ پھیرنا ہے لکھنا ہے ہاتھ پھیرنا ہے لکھنا ہے ہاتھ پھیرنا ہے لکھنا ہے عصا وہی تصویریں پچھلے صفحے پہ تھی بورڈ پہ غزہ تو فرمائے دوسرا غزہ غزہ مغرب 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 دیکھیے مغرب وقت کو بھی کہتے ہیں مغرب ویسٹ کو بھی کہتے ہیں ڈائریکشن ایسٹ کو بھی ویسٹ کہتے ہیں ڈائریکشن کو بھی کہتے ہیں جی آفتاب کجا غروب میکند آفتاب کجا غروب آفتاب میکند آفتاب در مغرب غروب میکند مغرب میں تیر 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 باغ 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 گوش کنید و بخوانید غذا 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 غلط غلط صحیح صحیح غا غا غاز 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 غیبت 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 ترغیب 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 یاغی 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 غروب آفتاب در مغرب غروب بله خورشید در مغرب غروب میکند غنچه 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 گل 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 یعنی پھول پھول غنچه غنچه یعنی یعنی کلی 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 غوره انگور گھورے غوره گھورے انگور غوره گھورے انگور غوره گھورے فرق دکھ رہا ہے تصویر میں انگور اور غورے میں انگور کچے کچے ہیں ہیں کچے غورے ہیں کچے ہیں वो कच्चे غول पूरे होंगे غول ول دوستان غول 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 دانت نکلے ہوئے ہاتھ ایسے لمبا چوڑا غول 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 پیدا بھائی کامل کو نہیں دوستان انگور یہ چھوٹے چھوٹے انگور غورے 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 چھوٹے چھوٹے یہ انگور ہیں یہ غورے غورے ہیں چھوٹے چھوٹے انگور جو بچے مغرب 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 غرب مشرق مغرب شمال جنوب فرمائے غاز غول غول دخترها از غول می ترسند بله بفرمایید غروب غول غذا غذا بله دخترها از غول می ترسند بله بھلے آغا دخترات غول میں لڑکیاں غول سے نہیں وہ اپنے آپ بھی ڈر جاتی ہیں کسی دن گھر میں امی نہ ہو اور لائٹ چلی جائے وہ اپنی سایہ دیکھ کے ڈر جاتی ہیں بله بھلے آغا بله یہ سایہ دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ کیا آ گیا بله اب ذرا سا دامن دوپٹے کا ادھر پیروں میں ٹچ ہو جائے چل کے بله جیسے کچھ آ گیا پیروں میں وہ تو بله متوجہ شدی دوستان ہے نا چلے آگا لڑکیوں کو ڈرنے کے لیے بھوت کی ضرورت نہیں ہے لائٹ بھگا دیجیے وہ کبھی ڈر جائیں گے غروب غذا کمال ہے لڑکیاں جلے ایسے ڈر جاتی ہیں لیکن ہسبینڈ کے سامنے دیکھیے پھر آپ تیر تیر بلے غنچے غنچے باغ باغ اب ہاتھ پھیرنا ہے غزہ غلط بلے وہی ورڈ سے ہیں جو پیچھے پڑے غار غار دوستان توجہ ہوگی بلے اسکرین نہیں دکھ رہی ہمیں اینڈ پر چلے گئے ہوں گے دوبارہ جوائن کر لیجیے کاٹ کے بھلے آگا پہلے دوبارہ کاٹ کے جب بھی ایسا ہوا کرے کال کاٹ کے دوبارہ کر لیا کرتے ہیں کیونکہ نیٹ ورک اب دیکھ رہی ہے فرمائے دوستان زیر انا فاطمے انا पहले आगा میں فرمائے لطفاً توجہ کو نہیں دوسرا رو زیر در رو یعنی رویے ایسے استعمال ہوتا ہے اضافت نشان اضافت اس میں کیا آتی ہے یا کیوں کیونکہ اس کا واو ہے نگاہ کو نہیں روزنامے زیر کتاب است کتاب روی کیف است رایت روی میز است زیر کی مثال دیکھیے ماجیک زیر کجاست ماجیک زیر صندلی است کتاب زیر کیف است سطل زبال زیر میز است اب در کی دیکھیے سیب در بشقاب است کتاب در کیف است ذربین کجاست ذربین روزہ ذربین یعنی میگنیفائنگ گلاس
زربین روی کتاب. طاووس کجاست؟ طاووس بله طاووس در باغ است. بله روزنامه کجاست؟ روزنامه زیر کتاب. ساعت کجاست؟ ساعت سیب کجاست؟ سیب در کتاب. چوب کجاست؟ غذا کجاست؟ غذا در توتی کجاست؟ توتی روی درخت. اب کجا میں نے آپ کو کجا کی پریکٹس کرا دی. کسی کے یہاں باتیں ہو رہی ہیں لگ کے ہو رہی ہیں باتیں. کتاب کجاست؟ کتاب روی پہلے ابھی ایسے پوچھ رہا ہے کتاب کجاست؟ کتاب زیر زیر کیپر. پہلے کتاب کجاست؟ کتاب در یا کتاب یہاں زیر کیپ ہے, یہاں در کیپ ہے اور یہاں روی کیپ ہے. روی کی. بلے آقا. ٹیلیفون کجاست؟ تلفون آیا کتاب زیر میز است؟ نه. سیب کجاست؟ سیب در بشقاب. آیا بلبل روی درخت است؟ بله. کتاب کجاست؟ کتاب ساعت کجاست؟ ساعت روی تمرین لطفاً بخوانید. بشقاب و لیوان کجاستند؟ بشقاب و لیوان روی میز هستند. آب کجاست؟ غذا کجاست؟ بشقاب و سبد کجا هستند؟ سیب کجاست و پرتقال کجاست؟ در بشقاب. پرتقال بله سیب در سبد, پرتقال در بله. آن چیست؟ سطل کجاست؟ زباله کجاست؟ تلفون و رایانه کجا هستند؟ روی میز هستند. دیکھیے بے جان چیزیں ہیں تو میزان ٹیلیفون اور رایانه جمع ہے. روی میز هستند بھی کہہ سکتے ہیں, روی میز هست بھی کہہ سکتے ہیں. کامل کنید. پول کجاست؟ ٹیلیفون کجاست؟ چوب کجاست؟ زیر میز. خرس کجاست؟ در جنگل. ساعت کجاست؟ روزنامه کجاست؟ روزنامه گفتگو کنی. اب آپ کو گفتگو کرنی ہے جیسے انہوں نے ڈیمو دیا ہے. مثال بلبل کجاست؟ بلبل روی درخت است. سطل کجاست؟ زیر میز. زباله کجاست؟ زباله بله لیوان بله تو فرمایید. لیوان استکان و پرتقال کجاست؟ استکان روی میزان. پرتقال کجاست؟ پرتقال در خیلی خوب. کتاب و ماشی. کتاب و ماشی کجا هستند؟ ظرف کجاست؟ روزنامه کجاست؟ اب دیکھیے میر لطفاً آموزش فعل سیکھ رہے ہیں. من یہ خورم. اب یہاں جتنے بھی کھانے والی چیزیں وہ لگاتے چلے. من سیب میں خورم, من انار میں خورم, من پرتقال میں خورم, من بستنی میں خورم, من بریانی میں خورم, من قورمے میں خورم, من مغز مادر میں خورم. آپ کہہ سکتی ہیں.
آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں من جگارے مادر میں خورا، من جگارے مادر میں خورا. یہ ممیاں کہتی ہیں، جب کہتی ہیں کیا کھاؤں ممی، میرا جگر کھا لے، میرا کلیجہ کھا لے. پہلے آج کیا کہتی ہیں، میرا کلیجہ کھا لو، آ جاؤ. من میں خورا، او میں خوری، او میں خورات. بولیے صاحب، اگر ہم فوجی میں من می خورد او می خورید تو می خورد شما می خوری، آنها می خورند. آنها می خورند. میخوریم شما میخورید آنها میخورند. من سیب می خورم، من من سیب سیب می می خورم. خورم. شما چه می خوری؟ من سیب می خورم. من چه می خورم؟ تو بطری می خوری. او چه می خورد؟ او پرتقال می خورد. شما دوستان شما چه می خورید؟ ما ما میخوریم. ما چه می خورید؟ شما ذرت می خورید. بله شما ذرت. انا فاطمہ جو ہے اپنے بچوں سے پوچھ رہے ہیں کیا کھا رہے ہو تم؟ بھائی کہہ رہے ہیں ذرت. آنا چه می خورند؟ آنها خورما می خورد. خورند، کھجور کھا رہے ہیں. لطفاً بخوانی. آیا تو انار می خوری؟ بله بتائیے. انا فاطمہ کے بچے بھی انا کی طرح انار دوست دارا. آیا تو انار می خوری؟ بلے من انار می خورم. بلے. اب یہ پوچھ رہے ہیں، اب یہ دونوں آ گئی. انا فاطمہ جب اس نے دیکھا میرے بچے پہ میرا بس نہیں چل رہا، یہ تھوڑا بڑا ہے، کس کا بچہ ہے؟ علی شاہ اختر کو لے آئی. آیا وہ سیب میں خورد؟ نہ نا او پرتقال پرتقال کھا کھا کے خود بھی پیلا ہو گیا ہے. بلے. خوب. آیا شما آب می خورید؟ نا شیر می خوریم. نیلوفر کے بچے نیلوفر پوچھ رہے ہیں آیا شما آب می خورید؟ نام تو بچے ہیں نا. ماشیر می خوریم. آیا آنا بستانی می خورند؟ بله بلے. اب آپ طے کر لیجیے اس میں سے کس کس کا کون کون سا ہے. بلے آپ میں سے کس کس کے ہیں، ایک کے نہ ہو بس یہ سارے. گوشت پوری تو بخاری. من یہ پوچھ رہا ہے من چه می خورم؟ بله. شما چه می خوری؟ من سیب میخورم. او چه می خورد؟ او انار ما چه می خوریم؟ شما شما چه می خورید؟ ما آنها چه می خورند؟ لطفاً جملے پہ سازید. بفرمائیں جملہ بنائیے. آنها گفتگو کرنی ہے. آیا آنا غذا می خورند؟ بله. آیا آنها سبحان. بله. آیا آنها روزنامه می خوانند؟ نه. آنها غذا می خورند. بله. آنها چه می خورند؟ شما چه می خورید؟ یہاں پہ گفتگو نہیں تھی، یہاں پہ جملہ بنانا تھا، صرف جملہ بنانا تھا. آنا غذا می خورند، او ساندویچ می خورند، آنها بستنی می خورند، آنها ضرورت. یہاں گفتگو کرنی ہے. یہاں گفتگو. آن پسر چه می خورد؟ آن پسر پرتقال می خورد. آیا آن پسر انار می خورد؟ نه. آن پسر پرتقال می خورد. شما چه می خورید؟ سیب می خوریم. سیب می خوریم. آنها چه می خورند؟ آنها سیب پوری گفتگو کر سکتے ہیں. آیا آنها سیب می خورند؟ بله. آیا آنها انار می خورند؟ نه. پوری گفتگو کر سکتے ہیں. آن پسر چه می خورد؟ ہاں لطفاً جلدی جلدی بس یہ تمام کر دیتے ہیں. تمام.
توتی قاغاز طاووس طاووس زرغونچه ظرفشویی مجھے پہلے بولنے دیجیے تاکہ مجھے ریکارڈنگ میں مجھے پہلے بولنیاں یہ کیجیے تاکہ جو کوئی سنے تو اس کو پریشانی نہ ہو ورڈ سمجھ میں آ جائے ظرفشویی حیات کعبے ظرفشویی حیات طفل خط حفاظ عبادت خدا حافظ آبروان باغ غور بنیان غروب اصل ظالم آج طالبی ظہر نظیر رکوع عیسیٰ ذو تنافتی عصا میخورم میخوری میخورد میخوری میخورند او چه میخورد ایک میٹھائی 2 کپ چائے پہلے شما چه میخورید سوال ہوتا ہے شما چه میخورید شما چند تصدیق و چند کا پرتقال میخورید ما 2 سیب و 2 پرتقال 4 پرتقال میخورید عیسیٰ در صبحانه چه میخورد متوجه هستید آنها در اتاق چه کار میکنند و در کلاس چه کار میکنند ایک ہی سوال کر سکتے ہیں آنها در اتاق چه کار میکنند و در کلاس چه کار یا آنها در اتاق و در کلاس چه کار میکنند آنها در اتاق غذا میخورند و در کلاس درس میخوانند این رستوران چه دارد شما در این رستوران چه کار میکنید بله چند میز در اتاق است سطل و شمع کجاست این چیست چه چیزی روی درخت و چه چیزی زیر درخت است آیا آنها پرتقال میخورند آیا فاطمه و علی سیب میخورند آیا کتاب استاد روی میز است لطیف او است یعنی ان کے بیگ میں زینب کجاست بله زینب الان در کلاس است ولی حرف نمیزند بله کیف و کتاب زینب کجاست آیا خانه شما لباس دارد این درس تمام شد دوستان درس تمام شد پردہ کتاب کار پردہ کتاب کار جیسے 17واں تھا نا 17 تھا یہ 18 میں تو 17ویں درس کی کتاب کار اب آپ کہیں گے 17 کیسے ہو گئے 9ویں درس سے تو یہ شروع ہوئی تھی بھلے دوستان حتمان کتاب کار بنویسید و حتمان حامد دوستان کتاب کار لکھنے کے نمبر ہیں اگر آپ کو پتا ہو تو کتاب کار حتمان بنویسید بھلے وصلی اللہ علی محمد آلہ الطاہرین انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید مراقب خودتان باشید خدا نگهدار شما
کام نویسید، درس را بخوانید، مطالعه کنید، مباحث گفتگو کنید. بله موفق. یا